So this talk is about Abraham and the promises that God made to him. خب این درس امروز ما در مورد ابراهیم و اون وعده هایی که خدا به ایشون داد. So Abraham was a man of faith. خب ابراهیم یک مرد ایمانداری بود. He received promises from God, and those promises are still active today. و وعده هایی را از طرف خدا دریافت کرد و این وعده ها هنوزم که هنوزه در بین ماها و در جهان امروز ما وجود دارد. But the other important thing about Abraham is that looking at what he understood shows that the gospel goes right back through history to a long time in the past. ولی خب چیز مهمتری که برای ما وجود داره که بدونیم اینه که ابراهیم رابطش با خدا چطوری بود و در مورد خدا چه چیزهایی رو فهمید و خدا رو چگونه درک کرد و بر اساس اون میبینیم که در کتاب مقدس اینها اومده شده و امروزه هم ما میتونیم اونها رو بخونیم و در زندگیمون به کار بگیریم. So let's think who Abraham was. خب بیایید یه بررسی کنیم، یه نگاهی بندازیم که ابراهیم کی بود قبل از همه چیز. So that's a time chart, and it shows us when various things happened. خب این جدول زمانی تولداست، تاریخ تولداست که روی اسکرینتون میبینید که به ما میگه که چه کسی در چه برهه از زمان به دنیا آمد. So at this end we have the time we're in now, just after the year 2000. خب جایی که دارم با ماوسشون نشون میدم نقطه قرمز، این جایی که الان ما در این سالیه که ما الان وجود داریم، در واقع 2000 اندی سال بعد از میلاد مسیح. So 2000 years ago Jesus was born. و 2000 سال قبل از این تاریخ ما عیسی به دنیا آمد. And then 2000 years before that we have Abraham. و در واقع 2000 سال قبل از عیسی هم ابراهیم به دنیا آمد. And we have King David about halfway between Jesus and Abraham. و در واقع بین زمان تولد ابراهیم و تولد عیسی داوود پادشاه رو داریم، یا پادشاه داوود رو داریم که تقریبا 1000 سال قبل از عیسی متولد شد. So when we're looking at Abraham, Abraham is as much before Jesus as Jesus is before us. وقتی که به زمان تولد ابراهیم نگاه میکنیم میتونیم ببینیم که ابراهیم همون تقریبا 2000 سال قبل از عیسی به دنیا اومد، همین 2000 سالی که خب ما بعد از عیسی به دنیا اومد. Okay, so Abraham was born in a place called Ur. خب ابراهیم در مکانی به نام اور که در عراق امروز هست به دنیا اومد. And there it is, it's in the south of Iraq. که در جنوب عراق امروز است. And it was a big city, it was very civilized. و در واقع یک شهر بزرگ و متمدن بود. And it had buildings with several floors, one above another. It had pipe water, it had drains. و در واقع خب بناهای چند طبقه بزرگی در اون وجود داشته، سیستم آب و فاضلاب و لوله کشی در اون وجود داشته. But Abraham left it and with his family and they traveled to Haran. ولی خب ابراهیم این شهر رو با نزدیکانش، یا همون بهتر بگیم فامیلاش، ترک کرد به مقصد هران. Sometime before Abraham reached Haran, he received promises from God. خب در راه قبل از این که به اون مقصدش که هران بود برسه، خب یه سری وعده هایی رو این دریافت کرد از سمت خدا. So he might even have received those while he was still living in Ur. I beg your pardon? The promises might even have been given. It might be what made Abraham leave Ur, but we don't know for certain.
خب همونطور که گفتم وعده هایی رو اومد از طرف خدا دریافت کرد که اون وعده ها احتمالاً همون زمین هایی که بعداً درش ساکن شد. But Abraham received a message from God which said, carry on to the land that I will show you. خب در واقع ابراهیم یک پیامی را از سمت خدا دریافت کرد که بهش گفت که به این سفرت ادامه بده و ساکن نشو اینجا و جای دیگه ای رو برات در نظر گرفتیم. And so Abraham left most of his family behind and set off to the land of Canaan. خب از اونجا از اون شهر حران ابراهیم بعضی از فامیل ها و نزدیکانش رو ترک کرد و به مقصد کنعان رفت. So there is where Abraham lived for the rest of his life. در واقع جایی که دارم با ماوس و اون نقطه قرمزشون میدن جایی که ابراهیم بقیه عمرش رو در اونجا ساکن شده زندگی کرد. And he lived in a tent and moved from one place to another. و در واقع خب یک جایی حالا مرکزیت نداشته و در چادر و بادیه و حالت بادیه نشینی زندگی میکرده و از جایی به جای دیگر خب همون حوالی هول و هوش در واقع کوچ میکرد. And we know that he got as far south as Egypt at one time. و میدونیم حتی تو اون حالا هول و هوش کوچ کردنش یک دفعه به تا نزدیکی مصر هم رفته، حتی تا اونجا هم ساکن شده بوده. But mostly he was in the area just a little bit south of Jerusalem. ولی خب در کل با اینکه خب خیلی جابجا میشده حالا بادیه نشینی میکرده بیشتر اون عمرشو در جای در جنوب اورشلیم در اون مناطق زندگی کرده. Now the other thing about Abraham was that he was quite an old man when he left Haran. نکته دیگه ای که وجود داره و باید بدونیم اینه که ابراهیم دچار کهولت سن شده بود موقعی که اومد حران رو به سمت سرزمین‌های کنعان ترک کرد. So when Abraham left Haran, he would be well over 70 and he had a wife who was the same kind of age. خب زمانی که اومد حران رو ترک کرد تقریبا میتونیم بگیم که 70 سالش بود و همسری همسن سال خودش رو هم داشت. And at that time they had no children. و در اون زمان اینا هیچ بچه‌ای رو حتی تا اون سن نداشتن. So it didn't look as though Abraham was going to have any children. It looked as though that was going to be the end of his line. خب البته با این سن سال اونا اینطوری به نظر نمیرسید که اینا دیگه تو این سن قرار باشه یک بچه‌ای رو به دنیا بیارن یا بچه دار بشن. اینطوری به نظر میرسید که دیگه اینا همینن و دیگه خب چون پیرن دیگه سر بچه هم نمیتونن بشن دیگه تو اون سن 75 سالگی. Now let's look at what God said to Abraham. خب بیایم یه نگاه بندازیم که خدا چه چیزی به ابراهیم گفت. And that's in Genesis chapter 12. و در پیدایش باب 12 من خودم براتون میخونمش. And if we could read from verse 1 to verse 3. Genesis chapter 1. Chapter 12. Chapter 12. But verses 1 to 3. پیدایش باب 12 آیه های 1 تا 3. دعوت آبرام. خداوند به آبرام گفته بود از سرزمین خیش و از نزد خیشان خود و از خانه پدرت بیرون بیا و به سرزمینی که به تو نشان خواهم داد برو. از تو قومی بزرگ پدید خواهم آورد و تو را برکت خواهم داد. نام تو را بزرگ خواهم ساخت و تو برکت خواهی بود. برکت خواهم داد به کسانی که تو را برکت دهند و لعنت خواهم کرد کسی را که تو را لعنت کند و همه طوایف زمین
به واسطه تو برکت خواهد یافت. آمین. So Abraham had to leave his family and travel. خب طبق اون چیزی که خدا بهش گفته بود ابراهیم مجبور بود که بیاد حالا فامیل‌هاش رو و بستگانش رو ترک کنه و بار سفر ببنده و به سمت اون سرزمینی که خدا براش در نظر گرفته بود دستپال بشه. And he left almost all of them. He took his wife with him, but he also took Lot, who was his brother's son. خب البته خیلی از فامیلاش رو با خودش نبرد و مجبور شد اونها رو ترک کنه و حالا معدود کسانی اندک کسانی رو که برد از جمله زنش بود و ظاهرا بچه برادرش. Anyway, the promises have really three parts to them. خب در واقع وعده هایی که خدا بهشون داد رو میشه به 3 دسته تقسیم بندی کرد. So the first of those is that Abraham would become a great nation. خب اولینش رو میتونیم اینطوری تعبیر کنیم که ابراهیم قرار بود یک نسل یا یک قوم بزرگی رو ایجاد کنه و خودش سررأس و به قول معروف نقطه اصلی اون قوم بزرگ میشه. So that meant that Abraham was going to have at least one child, and that child would have more children and so on until there were enough to make a great nation. خب برای مستحق شدن این وعده خدا اون خب باید حداقل یک بچه می داشت که خب سنش هم بالا بود دیگه. باید این یک بچه می داشت که اون بچه بیاد خب بچه‌ای داشته باشه، اون بچه‌ها همینطور بچه‌های زیادتر و اینها دستش ادامه پیدا کنه و طبق چیزی که خدا بهش گفته بود یک امت بزرگ یا یک نسل بزرگی رو بسازه. And the second promise is that Abraham would be blessed, God would look after him. و وعده دومی که خدا بهش داد قرار بود ابراهیم خب خیر و برکت خیلی زیادی بهش داده بشه و خب یه جورایی حالا عزیز دردونه خدا بشه و قرار بود که خود خدا از ایشون مراقبت کنه. And God says that he will make Abraham's name great. و خدا بهش گفت که من اسم تو رو از بزرگترین اسمها میکنم و تو رو بزرگ و عظیم میکنم. So everyone would know Abraham's name, and here we are talking about Abraham now. That promise has been fulfilled. خب چیزی که خدا بهش گفت این بود که کاری میکنم که اسم تو عظیم و بزرگ بشه، همه اون رو بشناسن، همه بدونن که ابراهیم کیه و هم میبینیم که همین الان هم که الانه ماها بعد از تقریبا 4000 سال نشستیم در مورد ایشون داریم صحبت میکنیم و این مشخصه و ثابت میکنه که وعده خدا بهش درست بوده و این اتفاق افتاد. And the third promise is that Abraham would be blessed, but that there will be a blessing for everyone in the world because of Abraham. و وعده سومی که خدا بهش داد این بود که گفت که من تو رو انقدر برکت میدم که خودت منبع برکتی بشی برای تمام طوایف و قوم‌های دیگه و مردمان دنیا، که هر کس که به تو حالا نزدیک شه و حالا به گونه‌ای به تو قوم تو توسل کنه اونها هم از تو خیر و برکت بگیرن. And later on we get a little bit more detail, and it's because of one of Abraham's descendants that everyone in the world will be blessed. و خب حالا کمی بعداً در مورد یکی از نوادگان ابراهیم میخونیم که قرار بود که خدا وعده ایشون رو به ابراهیم داد و قرار بود اون بیاد و منجی عالم بشه و برای همیشه خب فرمانروایی کنه بر دنیا. Well, time goes on and Lot and Abraham separate. خب البته زمان همینطور ادامه داشت و حالا سالهای سال میگذشت تا ابراهیم در
در واقع خب یه جورای دیگه جدا شده بود از اون اهل و اون طایفش. And that's one of the conditions that God had given Abraham, that he had to leave all his family behind, not his wife, but the rest of his family. خب این یکی از شرط و شروطی بود که خدا باهاش بسته بود که تو باید حالا بیای به این جایی که من برات تعیین کردم بری و به جز زنت همه رو باید ترک کنی و دیگه خب با اون اهل و طایفت زندگی نکنی، به اون جایی که من میگم تنها با زنت بری. So now Abraham has fulfilled the conditions. God gives him more promises. خب ابراهیم به وعدش عمل کرد و اومد اون اهل و طایفش و فامیلش رو ترک کرد و اون جایی که خدا براش در نظر گرفته بود رفت همونطور که خدا ازش خواسته بود و خدا به خاطر اینکه این عمل کرد به اون چیزی که ازش خواسته بود اومد وعده های بیشتری رو باز بهش داد. And these are in Genesis chapter 13. که اینها رو در پیدایش باب 13 میتونیم ببینیم. So if we read Genesis chapter 13 verses 14 to 17. آیه های 14 تا 17 رو براتون میخونم. پس از آن که لوط از آبرام جدا شد، خداوند به آبرام گفت اکنون تو چشمان خیش را برفراز و از جایی که هستی به سوی شمال و جنوب و شرق و غرب بنگر، زیرا سراسر این سرزمین را که میبینی تا ابد به تو و نسل تو خواهم بخشید. نسل تو را همچون غبار زمین میگردانم، چنان که اگر کسی بتواند غبار زمین را بشمارد، نسل تو را نیز میتوان شمرد. برخیز و در طول و عرض زمین بگرد، زیرا آن را به تو خواهم داد. آمین. So there are more promises to add to the ones Abraham has already received. خب میبینید که اینجا خدا وعده دیگه رو داره بهش میده به خاطر اینکه خب اون به اون چیزی که خدا قبلا ازش خواسته بود عمل کرده بود. So the first one is the land. خب اولیش زمینه. And in verse 15, God tells Abraham that the land that he sees will be given to Abraham himself and to his descendants forever. در آیه 15 اونطور که میبینید خدا داره به ابراهیم میگه این سرزمینی که میبینی، زمینی که میبینی سراسر به تو و نسل بعد از تو خواهم بخشید. And it's not just the land that he can see from where he's standing at the time. He has to walk up and down in the land of Canaan, and it will be given to Abraham, says God. و در واقع خب همون یه تیکه زمینی که همون موقع روش وایساده بوده و داشته حالا این مکالمه رو انجام میداده با خدا، این در واقع اینجا نبوده. میبینید که خدا بهش میگه بالا و پایین برو، به شرق و غرب نگاه کن، من تمامی این سرزمین رو به تو و نوادگان تو خواهم داد، که نشون میده کل حالا یه جدای اون کشور یا اون سرزمین بوده. So the first point is that the land is to be given to Abraham. خب نکته اول اینه که قرار بوده این سرزمین ها و زمین ها به او داده بشه. But it's also to be given to Abraham's children and his children's children and so on forever. و نکته دوم اینه که قرار بود به ایشون هم خب فرزند و نوه و حالا نبیره نتیجه و کلا یک نسل بزرگی، یک قوم بزرگی داده بشه. And he also says that Abraham's descendants, there are going to be so many of them that there'll be as many as there are bits of dust in the earth. و همینطور خدا به ابراهیم گفت که نوادگان و فرزندان تو رو من زیاد میکنم، همچون حالا گرد و غبار اینها رو گسترش میدم و در سراسر این سرزمین خواهند بود. Well, that's a promise that looks difficult at the time because Abraham has no children and he's now a very old man. خب در واقع باور این موضوع برای ابراهیم که دچار کهولت سن، حالا تو اون سن خیلی زیاد،
یه کمکی سخت بوده و سخت میتونسته که باور کنه خدا این کار رو براش انجام میده به خاطر اون سن خیلی زیادی که داشته. همین الان هم خب اما باورم نمیشه پیرمرد شاید 80 سال 90 ساله بیاد مثلا یه عالمه بچه گیرش بیاد. Let's move back to the without the diagram. So it's a problem. What happens is that Sarah tries to get round it by giving her slave to Abraham, and he has a son by the slave. خب کاریو که حالا همسر ابراهیم ساره قرار شد بکنه و اومد سعی کرد این کار رو انجام بده این بود که اومد به ابراهیم گفت که خب من بچه برات نمیتونم بیارم و بیا یکی از این کنیزها یا یکی از همین حالا بالاخره کسانی که دور و بر اون هستن کنیزها رو به همسری به هدف این که برات بچه بیاره انتخاب کن که خب این کارو کرد و اون کنیز هم برای ابراهیم بچه آورد. So the maid is called Hajar and the son is called Ishmael. خب در واقع اون کنیز اسمش هاجر بود و بچه‌ای رو که برای ابراهیم هم به دنیا آورد اینا اسماعیل نام گذاشتن. And by now Sarah is 76 years old and Abraham is 86 years old. در زمانی که این اتفاق افتاده این بچه به دنیا اومد تقریبا سارا 76 سالش بود و خود ابراهیم 86 سالش بود. And then God sends an angel to talk to Abraham again. و خب کمی پس از این خدا دوباره فرشته ای رو بر ابراهیم نازل کرد تا با ابراهیم صحبت کنه. And we find that in Genesis chapter 17. که ما میتونیم این رو در پیدایش باب 17 ببینیم. And God has changed Abraham's name. Abraham just means a father. Abraham means father of many. خب در واقع خدا اسم ابراهیم رو عوض کرده بود و خب این اسمی که داشت ابرام به معنی پدر خیلی ها یا بزرگ یا حالا پدری که خیلی فرزندان زیادی داره. I think it probably means father of many peoples, many different kinds of people, not just father of many children. در واقع این اسم به معنی خب پدر خیلی ها و پدر خیلی از مردم یه جورایی حالا پدر بزرگ یا پدر معنوی خیلی از مردم تعبیر می‌شده در اون زمان. Anyway, in Genesis chapter 17 and verses 15 and 16, God's angel promises a child to Sarah. در آیه 15 و 16 میتونید ببینید که اون فرشته اومد از جانب خدا خب یک وعده فرزندی رو به سارا ابراهیم داد. So could you read Genesis 17 verses 15 and 16, please? و نیز خدا به ابراهیم فرمود و اما همسرت سارای دیگر نام او را سارای مخوان بلکه نام او سارا خواهد بود. من او را برکت خواهم داد و نیز پسری از او به تو خواهم بخشید. من او را برکت خواهم داد و از او قومها به وجود خواهم آورد. پادشاهان قومها از او پدید خواهند آمد. آمین. Well, Abraham doesn't really believe it. خب ابراهیم در واقع باورش نشد. اونم به خاطر اون سن و سال خودش و خانومش وقتی میدید یکم سخت بود که باور کنه. In fact, he laughs at the promise. و در واقع وقتی که خب این رو شنید خندش گرفت. So if we read verses 17 and 18, you can see how Abraham receives the promise. اگر آیه 17 و 18 رو بخونیم میتونیم ببینیم که عکس العمل ابراهیم بعد از
شنیدن این وعده خدا از جانب اون فرشته عکس العملش چی بود؟ ابراهیم به روی در افتاد و خندید و در دل خود گفت آیا مرد 100 ساله را پسری زاده شود؟ آیا سارا در 90 سالگی بزاید؟ و ابراهیم به خدا گفت کاش که اسماعیل در حضور تو زندگی کند. So Abraham laughs so much that he falls over. ابراهیم اینقدر از این موضوع خندش گرفته بود که روی زمین افتاد از شدت قهقه. Well, the Hebrew word for he laughs is yitzhak. خب در زبان هبرو برای خندیدن و قهقه زدن از کلمه ایتسخ استفاده میشه. And the angel says, you're going to call the son Yitzhak. و خب فرشته هم از همین رو بهش گفت که حالا که میخندیم بچه که به دنیا میاد دارم به تو وعدهش رو از طرف خدا میدم رو همین قهقه یا ایتسخ بنام. So Abraham is 100 years old, Sarah is 90 years old, and in time they have a baby. خب ابراهیم تقریبا 100 سالش بود، همسرش تقریبا 90 سال و در همین حول و حوش اینا قرار بود بچه گیرشون بیاد که اومد در ادامه. But even there's a lot of things happen before Isaac is born, before Isaac is born. البته خب در همین حول و حوالی که بخواد اسحاق یا آیزاک که به زبان همون هبرو ایتسخ به دنیا بیاد اتفاقات زیادی هم افتاد. And in chapter 21 we read how Sarah has the baby and gives Abraham a son. خب در باب 21 میتونیم ببینیم که وقتی که سارا این بچه رو حامل شد و به دنیا آورد چه اتفاقاتی افتاد در طیش. So there's trouble though between Ishmael and Isaac. خب در ادامه قرار بود یه حالا اتفاقاتی مشکلاتی بین این دو فرزند، اون اسماعیل که فرزند اون هاجر کنیز بود که از قبل به دنیا آمده و این اسحاقی که وعده خدا بود قرار بود یه حالی مشکلاتی اینا با هم داشته باشه. And Abraham sends Hajar away with Ishmael. خب دیگه اینا کمی بزرگتر شده بودن و این مشکلات بینشون پیش اومده بود، به خاطر همین ابراهیم اومد هاجر و اون فرزندش که فرزند خودش هم بود اسماعیل بود که قبل از اسحاق به دنیا اومده بود رو تصمیم گرفت که به جای دور بفرسته که اونجا برای خودش رو زندگی کنه که نزدیک خودش و حالا اسحاق و سارا نباشه. Ishmael being sent away is in verse 14 of Genesis 21. و اگر آیه 14 رو بخونید میبینید که اسماعیل به جای دور فرستاده شد برای زندگی که حالا نزدیک نباشه به اسحاق. So, verse number 14. yes. پس ابراهیم صبح زود برخاست و نان و مشکی آب برگرفت و به هاجر داد. او آنها را بر دوش هاجر نهاد و سپس او را با پسر روانه کرد. هاجر رفته در بیابان بئرشبع میگشت. Yeah, I think what he means is that she took the water and the bread and put them on her shoulder, and she walks off with Ishmael, who's about 14 years old by now. خب آیه رو که خوندیم داره نشون میده که اومد حالا یک قوت قالبی یا یک مقدار نون خشک و یک چیزای اینطوری براش توی بخچه پیچید و اون رو در کول هاجر گذاشت، روی پشت دوشش گذاشت و اون هاجر هم با اون بچه که در اون زمان تقریبا دیگه 14 سالش شده بود در شروع کردم و خب ابراهیم رو ترک کردم و دیگه به سمت همون بیابانای بئرشبع رفتم. And
when that happens there at Beersheba, which is in the southern part of Israel. خب در واقع اون بیابون در اون زمان در قسمت جنوبی اسرائیل وجود داشته، این بیابان بئرشبع. Right. So again, there's a bit of a time. Isaac now is about 20 years old. خب دیگه که حالا کمی از این موضوع گذشت و اسحاق دیگه 20 ساله شده بود. And God gives Abraham a test. خب خدا اومد در اون زمان ابراهیم رو یک امتحان کرد، یک امتحان بزرگی، یا به قول دکتر جان یک تستی. So yeah, he's trying to find out whether Abraham is faithful. Well, he knows, but he's showing Abraham, I think. در واقع خب خدا میدونست که ابراهیم خب ایمان قوی داره، ولی بازم خواست که بعد از مدت‌ها اون رو دوباره تست کنه و ببینه که هنوز اون ایمانش انقدر قوی هست یا نه. So that's in Genesis chapter 22 and verses 1 and 2. که این موضوع رو میتونیم در پیدایش باب 22 باب 1 و 2 ببینیم. من براتون میخونمش. آزمایش ابراهیم. و اما ایامی چند پس از این وقایع خدا ابراهیم را آزموده بدو فرمود ای ابراهیم. پاسخ داد لبیک. گفت پسرت را که یگانه پسر توست و او را دوست می‌داری، یعنی اسحاق را برگیر و به سرزمین موریا برو و او را در آنجا بر یکی از کوه‌هایی که به تو خواهم گفت چون قربانی تمام سوز تقدیم کن. So Abraham is going to take his son Isaac and he's going to sacrifice him in a particular place. خب بر اساس اون چیزی که خدا ازش خواست، ابراهیم قرار بود که اسحاق رو برداره و به اون نقطه خاصی که خدا ازش خواسته بود ببره و اون رو در راه خدا و برای خدا قربانی کنه. So Abraham has had a son for 20 years. He's now a promising young man, and Abraham is being told to kill him. خب ابراهیم اون بچهش در واقع 20 سالش شده بود در اون زمان، همون بچه‌ای بود که خدا بهش وعده داده بود که گفته بود که در پیری حالا بهش این گفته بود این بچه رو بهت میدم و الان خدا ازش خواسته بود که همین بچه رو ببر و در راه من قربانی کن. And Abraham probably didn't like it, but he decides to obey God and they travel to Moriah to sacrifice Isaac. خب ابراهیم از این تصمیم خدا خب ناراحت و خوشش طبعا نیومده بود، چون بالاخره ساخت پسرش بود، جگرگوشش بود، ولی خب تصمیم گرفت که از خدا اطاعت کنه و اون رو برداشت و به سرزمین موریا رهسپار شد تا اون رو قربانی کنه در اونجایی که خدا ازش خواسته بود. Now maybe Abraham understood God had promised that Abraham would have many descendants through Isaac. شاید خود ابراهیم میدونست که خدا یه جورایی زیر عهد و قول خودش نمیزنه و قرار بود از این بچه یک نسل خیلی بزرگی به ابراهیم برسه و به خاطر همین تصمیم گرفت که اطاعت کنه و اون رو ببره، چون میدونه شاید خدا این مهربونی شامل حالش بشه و بگه در آخر این کارو نکن. But they go to the mountain of Moriah, which then was just to the north of Jerusalem. خب همونطور که گفتیم به سمت همون موریا رهسپار شد که در اون زمان در جای در شمال اورشلیم وجود داشته. Later on, Jerusalem grew bigger and Moriah was inside Jerusalem. که البته در سالهای بعدی خب اورشلیم انقدر بزرگ شده بود که دیگه اون حالا موریا و اون کوه‌هایی که در اون وجود داشت دیگه شمال خارجی اورشلیم نبود و یه جوری دیگه شده بود وسط اورشلیم، به خاطر که اورشلیم خیلی گسترده شد. And it was on Moriah that they built the temple to God.
و در واقع در همون موریا بود که بعدها اومدن یک معبدی رو برای خدا اینها بنا کرد. Anyway, Abraham, who by now must be about 120 years old, and Isaac, who's about 20, go to Moriah, and there they build an altar and get ready for the sacrifice. خب البته در زمانی که دیگه حالا ابراهیم داشت این عمل خدا، کاری که خدا ازش خواسته رو انجام میداد، تقریبا یه چیزی حدود دیگه 120 ساله شده بود. چون اگه یادتون باشه تقریبا 100 سالش بود که اسحاق به دنیا اومد. خلاصه با وجود این کهولت سن به اون کوه موریا یا همون منطقه موریا رفتن تا این کار رو انجام بدن. So in Genesis 22 and verse 9, we read what happens. در پیدایش باب 22 آیه 9 میتونیم بخونیم که چه اتفاقی اونجا افتاد. من براتون میخونمش. چون به جایی که خدا به ابراهیم گفته بود رسیدن، او در آنجا مذبحی بنا کرد و هیزم بر آن چید و پسرش اسحاق را بسته او را بر مذبح روی هیزم گذاشت. So at this point, it's obvious what is going to happen. در واقع در این نقطه از زمان، در این وقت خیلی مشخص بود که چه چیزی داره اتفاق میفته و قراره چه چیزی بشه و چه اتفاقی میفته. So Isaac is tied up and he's put on top of the altar ready to be killed. خب اسحاق بسته شده بود و بر مذبح گذاشته بود، یعنی خود ابراهیم این رو بر مذبح گذاشته بود جایی که تعیین شده بود و خب کمی هم هیزم گذاشته بود و قرار بود که دیگه این رو بره که قربانی کنه. And Isaac must also have trusted in Abraham and trusted God. خب خود اسحاق هم باید ایمان قوی می داشته که از خودش خب عکس العملی نشون نمیداده، انقدر که هم به پدرش هم به خدا اطمینان کرده بوده. Because Abraham at the age of 120 wouldn't be able to run as fast as Isaac. Isaac could easily have escaped. خب در واقع اگر اسحاق میخواست که بیاد، این واقعا اگر ایمان نداشت و میخواست که فرار کنه و بره از دست ابراهیم فرار کنه، واقعا میتونست فرار کنه، به خاطر که اون فقط 20 سالش بود و پدرش ابراهیم 120 سالش بود و خیلی آسون بود که بخواد یه جست بزنه و اصلا از دست ابراهیم پیر فرار کنه. Anyway, let's see what happened if we read verses 10 to 12. خب بیایم ببینیم که در ادامه چه اتفاقی افتاد در آیه های 10 تا 12. آنگاه دست دراز کرد و چاقو را گرفت تا پسر خود را ذبح کند. اما فرشته خداوند از آسمان وی را ندا داد ابراهیم ابراهیم. پاسخ داد لبیک. فرشته گفت دست بر پسر دراز مکن و کاری با او نداشته باش. اکنون میدانم که از خدا میترسی، زیرا پسرت، آری یگانه پسرت را از من دریغ نداشت. And so Isaac is received back by Abraham. خب می‌بینید که اسحاق دوباره یه جورای حیاتی دوباره گرفت و دوباره به آغوش ابراهیم برگشت. So Isaac is a son who is going to be sacrificed and is then received back from death. خب اسحاق همون پسری بود که قرار بود توسط پدرش برای خدا قربانی بشه و می‌بینید که اتفاق نیفتاد و از طرف خدا دوباره به ابراهیم داده شد. And there's the question, can you think of anybody else who gave his son and received him back from death? خب این خودش اینجا یک سوالی به وجود میاد. من از شما میپرسم آیا کسی دیگه رو سراغ دارید که قرار بوده و قربانی شده، قرار باشه که قربانی بشه برای خدا و خدا دوباره اون رو به حیات بازگردونه؟ Yeah, well, the answer of course is God. خب البته بله، جواب خود خداست. So God gave his son. In the case of Jesus died. Isaac, well, didn't die, but they were both delivered back from death. And you have a picture of
Jesus here 2000 years before Jesus was born. در واقع اتفاق مشابهی هست که کاملا برای عیسی افتاد، با تفاوت اینی که خب خدا اومد اسحاق رو نذاشتی قربونی بشه و دوباره یک حیات دوباره بهش داد، ولی خب تنها پسر خودش عیسی رو اومد گذاشت روی صلیب، قربانی شد و دوباره اون رو به حیات برگردوند. It's interesting because there's one of the Eid, the Muslims often celebrate this event and they don't know what they're celebrating. خب برای خود من شخصا جالبه، چون اگر دقت کرده باشید مسلمان ها عید قربانی رو دارن که میان هر سال اون رو کلی جشن میگیرن و کلی حالا این حیوانای زبون بستر هم میگیرن میکشن و اینا خود در واقع خودشون هم نمیدونن چرا دارن این جشن رو میگیرن، فقط میدونن که باید بگیرن، دقیقا نمیدونن اون روز چه اتفاقی افتاده. Anyway, the important thing is that Isaac is alive. He's going to be the father of many nations, and in the end, he's going to be an ancestor of Jesus. خب به هر حال اتفاق مهمی که در اون روز افتاد اینه که به اسحاق زندگی دوباره داده شد، اون زنده موند و بعد از اون خب بچه‌های زیادی رو به دنیا آورد و بعد از اون بچه‌های دیگه، نوه، نتیجه و اینقدر که در هزاران سال بعد به عیسی مسیح رسید. And the angel that delivered Isaac brings a message from God. خب در واقع فرشته ها یک پیامی رو برای اسحاق از طرف خدا آوردن. So if we read verses 15 to 17. آیه های 15 تا 17 رو براتون میخونم. فرشته خداوند بار دوم ابراهیم را از آسمان ندا در داد و گفت خداوند میفرماید به ذات خودم سوگند از آنجا که این کار را کردی و پسرت را که یگانه پسر توست دریغ نداشتی، به یقین تو را برکت خواهم داد و نسلت را همچون ستارگان آسمان و مانند شنهای کنار دریا کثیر خواهم ساخت. نسل تو دروازه های دشمنان را تصرف خواهند کرد. So you got an interesting point here. He starts off by saying you're going to have many children. یک نکته جالبی رو اینجا دارید شاهدش هستید و میبینید که خدا فقط بهش نگفت که تو حالا از به واسطه این اسحاق تعداد حالا معدود و محدودی بچه رو قرار داشته باشی. So there are going to be as many descendants from Abraham as there are stars in the sky or pieces of dust on the sea or pieces of sand on the seashore. و در واقع اومد بهش گفت که حالا به خاطر این کاری که کردی نسل تو رو و فرزندان و حالا نتیجه ها و نوادگان تو رو انقدر زیاد میکنم که شنهای کناره دریا و ستارگان و گرد و غبار روی زمین زیاده. But then the Hebrew changes a little bit. خب البته در خود تاریخ هبرو یا عبری این کمی متفاوت بیان شده و تغییرش داده. Because up to now it's been talking about many descendants. خب تا الان که الان هنوزم در تاریخ عبری و کلا حالا عبری زبونها و حالا منظور بیشتر یهودی هاست، اینها در مورد وقتی در مورد نوه و نتیجه ها و اون حاصل ابراهیم صحبت میکنن در مورد خیلی ها صحبت میکنن. حالا ما فقط منتقدیم یکیه که اونم عیسی مسیح، اونا نه، میگن کسای دیگه هم بودن. But at the end of the verse it talks about one descendant who will possess, it says, the gate of his enemies, just one person's enemies. I don't think it catches that in the Farsi translation. Doesn't in many English ones, but that's what it says in the Hebrew. اگر به انتهای آیه 17 که خونده شد نگاه کنید، داره میگه که نسل تو دروازه های دشمنان را تصرف خواهند کرد و به واسطه نسل تو همه قوم های زمین برکت خواهند یافت. یعنی در واقع داره
به یک نفر اشاره میکنه که قرار یک نفر این کار کنه و به تمام دشمنان چیره بشه. So now it's talking just about one person, and if we read verse 18, it's that person who will bring a blessing to the earth. البته قبل از اینکه آیه 18 رو بخونیم یه توضیح براتون بدم در مورد کلمه نسل تو. در این ترجمه که در زبان فارسی و انگلیسی شده خب نسل تو، ولی در زبان خود حالا اصلی که اون کتاب مقدس ازش ترجمه شده یه جورایی حاصل تو بوده. آیه 18 رو براتون میخونم. و به واسطه نسل تو همه قوم‌های زمین برکت خواهند یافت، زیرا به صدای من گوش فرا گرفتید. So again, we have a prediction about Jesus, who is going to, in the end, be a victorious, and he is going to bring a blessing to all the people in the earth. و دوباره اینجا یک پیشبینی رو در مورد عیسی داریم که میاد خب بر تمام قوم‌های زمین میاد، حالا یه جورایی حالا آقا و بزرگ میشه و تمام قوم‌ها از ایشون برکت میگیرن و بر تمام دشمنا چیره میشه و تا به ابد فرمانروایی میکنه. بازم توضیح میدم، وقتی نوشته به واسطه نسل، این نسل توی آیه قبلش هم بود، توی این ورژن فارسی ما به نسل اومده ترجمه شده، ولی در واقع توی نسخه اصلی حاصله. So let's look at Abraham's descendants. خب حالا بیایم یه نگاه بندازیم به نوادگان و حالا نتیجه ابراهیم. So there we have Abraham and Sarah. خب این درخت خانوادگی ابراهیمی که روی صفحه شاهدش هستید. در اون بالا ابراهیم و سارا رو دارید. So here they are, and they have. First of all, Abraham has the son Ishmael, but Ishmael goes off into the distance somewhere near Beersheba. خب در قسمت بعدی در شاخه پایین‌تر اسماعیل رو داریم که فرزند همون کنیز هاجر بود که اومد ابراهیم در همون سن 14 سالگی اون رو به همراه اون مادرش که کنیز بود رو به سوی بیابان‌های شبع بحث پار کرد. And Isaac is born to Abraham and Sarah. و بعد از اون خب سالهای بعدی، البته نه بعد از اون، در همون زمان اسحاق توسط خدا به سارا ابراهیم داده شد، فرزند تنی خودشون بود. Then Isaac has two sons, Jacob and Esau. خب بعد از اون اسحاق خب ازدواج کرد و دو بچه به این دنیا آورد به نام عیسی و یعقوب. And Jacob is renamed Israel. خب که یعقوب حالا از جانب خدا اسمش عوض شد و اسمش به اسرائیل تغییر یافت. Well, Jacob has 4 wives and 12 sons. خب خود یعقوب هم 4 زن داشت و 12 بچه، صاحب 12 بچه شد. And each of these becomes the start of a large family group, tribe, and these are 12 tribes of Israel. که هر کدوم از این 12 بچه یعقوب خودش سرآغازی برای خاندان خودشون بود که 12 قبیله اسرائیل از این 12 بچه به وجود اومدن. And in time they do become a large nation. و به مرور زمان همینها یک امت بزرگ یا یک قوم و یک طایفه خیلی خیلی بزرگی رو اومدن ایجاد کردن. But interestingly, other nations also come from Abraham. The Arab nations are also descended from Abraham. که البته شاید جالب باشه براتون بدونید این عرب ها
عرب زبون ها هم که حالا جای دورتر و همون سمت همون بیابان هایی که اسم آوردیم همون هم از نسل ابراهیم هستن ولی نه از اسحاق. So they're descended from Lot and from Ishmael and from Esau. و در واقع اونها پدراشون میرسه به عیسو و از عیسو میرسه به اسماعیل و بعد از اونم خب به لوط. Anyway, of course, one of the sons of Jacob is Yehuda, and descended from him we have King David. خب یکی از اون 12 فرزند یعقوب که سرشاخه 12 قبیله اسرائیل بودن اسمش یهودا بود و از یهودا فرزندی به دنیا آمد به نام داوود که ما اون رو پادشاه داوود میخونیم. Now, David is a long time after Abraham. It is 1,000 years after Abraham. در واقع زمانی که داوود به دنیا آمده بود دیگه 1000 سال از اون تاریخ ابراهیم و زندگی و حیاتش میگذشت و در طی اون 1000 سال قبلی حسابی این فرزندان و نوادگان ابراهیم دیگه کثیر شده بودن و یک امت بزرگی رو تشکیل داده. And 1,000 years after David, we have Jesus. و در واقع 1000 سال بعد از تاریخ داوود هم ما عیسی مسیح. So Jesus, his mother, was a descendant of David the king. و در واقع مادر عیسی که مریم بود خودش یکی از نوادگان داوود پادشاه بود. Of course, Jesus' father was God. که البته پدر عیسی خب خود خدا بود. Well, that's the picture of Abraham, but it has some meaning for the modern day. خب در واقع این چیزی که دیدید یک حالا میشه گفت درخت خانوادگی یا یک تصویری از اون روند نتیجه ها و نوادگان ابراهیم بود که حالا روزه امروزه خب اسمای اینها در واقع توی زبان‌های مختلف هم یکم حالا تغییر کرده. هر زبانی اسمای اینا رو به اون سبک و سیاق خودشون تعریف می‌کنه. So the first thing is that when Abraham died, he didn't own any of the land of Canaan. خب یه چیز مهمی وجود داره. طبق یک وعده‌ای که خدا بهش داده بود قرار بود صاحب تمام سرزمین‌های کنعان بشه، تا زمان مرگش هنوز این اتفاق نیفتاده بود و اون وعده خدا باقی موند تا این مرد و بعد از مرگش این کم کم به حقیقت پیوست. He had bought a tiny little bit of it, just enough to bury Sarah in when she died. و در واقع تنها قسمتی که حالا در زمان حیاتش نصیبش شد یه قسمتی بود که اومد وقتی زنش سارا مرد اومد یک قسمتی از این کلن حالا زمین رو کند تا همسر سارا رو در اون دفن کنه. But the important thing is that Abraham was forgiven by God and was counted as a good man because he followed what God had told him. نکته مهمی که برای ما وجود داره بدونیم اینه که خب ابراهیم یک آدمی بود که به واسطه ایمانش از جانب خدا کلاً بخشیده شده بود و ایمان خیلی قوی داشت. So if we go to Romans chapter 4 and verse 3. اگر به رومیان باب 4 برید Romans chapter 4 رومیان So Romans chapter 4 and verse 3. آیه 3 من براتون میخونمش. زیرا کتاب چه میگوید؟
ابراهیم به خدا ایمان آورد و این برای او پاسایی شمرده شد. آمین. So Abraham believed what God told him. In fact, he obviously believed it because he did something about it. He traveled to Canaan. خب میبینید که ابراهیم اعتماد داشت به خدا و باور کرد اون چیزایی که خدا بهش گفت و بر اساس این باور و ایمانی که نسبت به خدا داشت اومد به سمت اون سرزمین هایی که خدا براش در نظر گرفته بود رهسپار شد و حتی فامیلاش رو هم ترک کرد. But the important thing, it was because Abraham believed God that he was counted as a good man. خب نکته ایه که همین روز امروزه هم ابراهیم یک انسان خوبی نام برده میشه و شمرده میشه اینه که اون اومد خدا رو کاملا باور کرد و ایمان قوی داشت. And if we go to Galatians Chapter 3 و اگر به غلاطیان ما به 3 بریم and verse 9. آیه 9 براتون میخونمش. پس آنها که به ایمان اتکا دارند با ابراهیم ایماندار برکت می‌یابند. So the point is that if we believe God to the point where it changes the way we live our lives, then we also can have the blessings that Abraham had. نکته مهم اینه که اگر ما هم در زندگیمون ایمان داشته باشیم و به خدا باور داشته باشیم میتونیم جزء کسانی شمرده بشیم که برابر با ابراهیم ایماندار بودن و میتونیم برکت بیابیم از سمت ابراهیم. And there's a famous passage about that at the end of Galatians chapter 3, verses 28 and 29. آیه های 28 و 29 رو هم براتون میخونم. دیگر نه یهودی معنا دارد نه یونانی، نه غلام نه آزاد، نه مرد نه زن، زیرا شما همگی در مسیح عیسی یکی هستید و حال اگر شما از آن مسیح هستید پس نسل ابراهیمید و بنابر وعده و وارثان نیز هستید. So the point is that the promises of God go back in history. They go back to Adam, but they certainly go back to Abraham as well. و خب نکته که وجود داره اینه که وعده هایی رو که خدا به ابراهیم داد قبل از اون هم خب میرسید و قبل از اون هم در زمان آدم و حوا وجود داشت و بعد از ابراهیم هم وجود داشت که الان روز به امروز ما شاهدش هستیم. And one last thing is when we finally receive the promises. یک چیز حالا انتهایی که خواستم یک چیز در آخر خواستم بگم اینه که خب ما هم این وعده ها رو میبینیم که داریم دریافت میبینیم که اگر به مثل ابراهیم باشیم خب برکت. And in Hebrews 11 we have a list of people who acted in faith. و در عبرانیان باب 11 یک لیستی از آدم‌هایی هست که کسانی هست که بر طبق ایمانشون عمل کردن و حالا زندگی کردن. And among these we have Abraham. و ما در بین کسانی که در این لیست اسم برده شده می‌بینیم که نام ابراهیم هم جا داره. And it tells us that Abraham believed God when he left his family and traveled to Canaan. و داره به ما میگه که ابراهیم به خدا باور داشت و ایمان داشت و به خاطر همین بود که اومد تمام طایفش و فامیلهاش رو ترک کرد و به سمت سرزمین کنعان رهسپار شد. And if you look a little bit further down the passage in Hebrews 11 verses 17 and to 19, then it talks about the sacrifice of Isaac. و می‌بینید همینطور داره در این عبرانیان 11 به اون امتحانی که خدا از ابراهیم گرفت ازش خواست فرزندش رو هم قربانی کنه سخن گفته. میتونیم حالا بخونیم اینو من خودم میخونمش. به ایمان بود که ابراهیم هنگامی که آزموده شد اسحاق را به عنوان قربانی تقدیم کرد و او که وعده ها را پذیرفته بود
حاضر شد پسر یگانه خود را قربانی کند، همان راه که درباره‌اش گفته شده بود نسل تو از اسحاق خوانده خواهد شد. آمین. Right. So in verse 19 it says that God was able to raise him from the dead. و در آیه 19 میتونید که خب خدا قادر بود که حالا حتی اگر اسحاق هم قربانی میشد اون رو دوباره زنده کنه. So we've got the faith of Abraham, and Abraham was blessed because of that faith. و داریم میبینیم که اینجا شاهد خب ایمان ابراهیم هستیم و میبینیم که ابراهیم تمام اون برکت و وعده هایی که از خدا گرفت فقط به خاطر این بود که ایمان قوی داشت و به ایمانش عمل میکرد. But Abraham hasn't received the promise yet. ولی خب ابراهیم یکی از اون وعده ها رو هنوز هم کاملا دریافت نکرده. In particularly, he hasn't received the land. و به طور خاص میتونیم بگیم که اون زمین ها هستن که قرار بود تمام این سرزمین ها به ایشون برسه و نوادگان ایشون البته. And it explains that here in Hebrews 11 verses 39 and 40. و توی باب 39 و 40 همین باب از عبرانیان توضیح میده که چرا هنوز این زمین ها به ابراهیم و نوادگانش نرسیده. من براتون میخونمش. 39 و 40. اینان همه به سبب ایمانشان به نکویی یاد شدند. با این حال هیچ یک آنچه را که به ایشان وعده داده شده بود نیافت، زیرا خدا از پیش چیزی بهتر برای ما در نظر داشت تا ایشان بدون ما به کمال نرسند. So it's giving a promise that Abraham will be raised from the dead. So chapter 11, Brother John. Well, he's going to receive the promise of land on the earth at some time. So Abraham will have to be raised from the dead for that to happen. خب در واقع همونطور که گفتیم بهش وعده سرزمین ها داده شده بود که قرار شده بود که این زمین ها بهش برسه، ولی خب از جای دیگه هم بهش وعده های دیگری مثل همون نوادگانش و اون حاصلش که میاد و میاد صاحب کل این زمین ها بشه داده شده بود. So hidden in the promises to Abraham, we have the promise that Abraham will be raised from the dead. خب بین اون وعده هایی که بهش داده شده خب یک وعده ای هم بود که قرار شده بود حالا ابراهیم که البته به صورت معنوی هست از مرگ بلند شه و دوباره زنده بشه. And this last couple of verses is telling us that we can be part of that same promise. این دو آیه آخری که خوندیم داره به ما میگه که ما میتونیم جزئی از این وعده‌ای که خدا به ابراهیم داد باشیم. Right, so that's where I end. Let's just summarize what we've seen. خب حالا بیایم یک خلاصه بندی کنیم که امروز در مورد چی صحبت کرد. So we saw that Abraham believed God and that he traveled to Canaan and even was prepared to sacrifice his son because of his faith. خب ما خوندیم که ابراهیم به خاطر اون ایمان قویش به حرف خدا گوش کرد، تمام فامیلاش رو طایفش رو ترک کرد و به سمت اون جایی که خدا رفته بود خدا براش در نظر گرفته بود رفت و اونجا زندگی کرد و در ادامه بچه‌ای بهش داده شده بود که حالا یه بچه دیگه از یک کنیزی داشت و خدا در ادامه ازش خواست که اون بچه رو قربانی کنه و بازم بر اساس ایمان قوی که داشت به خواست خدا نگفت و این کارو کرد ولی خب خدا نذاشت که این اتفاق بیفته. And because of that faith, second point, because of that faith, Abraham was considered to be a good man by God. و می‌بینید که به خاطر اون ایمان قوی ابراهیم بارها ایمانش رو نشون داده بود به خدا. ابراهیم یک فرد خیلی
خوب و فرد خیلی نکویی شمرده میشه. And finally, Abraham received promises because of his faith, and we can be part of those promises if we have faith as well. و در نهایت هم خب اون وعده آخری که از خدا دریافت کرد بود که تو دوباره بلند میشی و زنده میشی و ما هم به همین منوال میتونیم در واقع جزئی از اون وعده باشیم. البته خب گیج نشیم، من خودم شخصا گیج شدم. این وعده‌ای که بهش داد که دوباره بلند میشی هنوز هم اتفاق نیفتاده. منظور زمانیه که دیگه پادشاهی خدا روی زمین برقرار بشه و ابراهیم هم جز اون کسانی است که قراره بلند بشه و خب ما هم میتونیم جز اون کسانی باشیم که به واسطه ایمانمون، اگر ایمانی مثل ابراهیم داشته باشیم، در پادشاهی خدا ما هم بلند بشیم. So thanks to everyone for listening, and thank you very much for translating. You're welcome, sir. خب از همه کسانی که امروز با ما حضور داشتن و گوش دادن تشکر میکنم.